بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستان عزیز، خوش آمدید با ویدیو جدید سی پلاس پلاس. دوستان عزیز، ما سواپینگ کار میکنیم. سواپینگ دوستان عزیز چیز در سی پلاس پلاس مثال عادی میتیم به حساب تبدیل اکان. چه قسم تبدیل اکان؟ یعنی یک کار تریکی است که ما یک تریک میکنیم. تریکش چی است که مثال از یوزر ما نیم میخوایم، یعنی اسمش هم میخوایم و عمرش هم میخوایم، درست است؟ نیم وقتی که او پس رزالتش هم میبینه، یعنی پس نتیجهش که میبینه او یک چیز دیگه میباشه. خب دوست عزیز، گپ زیاد نمیزنیم و میریم به سراغ کدینگ. میریم دوست عزیز یک فایل جدید باز میکنیم و در اینجا دوست عزیز تایپ میکنیم اما اسکلت سی پلاس پلاس. شروع میکنیم دوست عزیز از هش اینکلود. این اما لایبرری است که ما درش کار کرده میتونیم. بعضا نشته میکنیم که using name space std. بعضی هایی که دوست عزیز دیگه آشنا هستن خونه میفهمن. خب دوست عزیز، اسکلت ما آماده شد. این حالا میریم کد نشته میکنیم. اول دوست عزیز ما که وی عبارت از نیم است، دوست عزیز ایج است و یک انتیجر دیگه هم. اینجا دوست عزیز میگیم که start of the program message برای before swapping، درست است نیم؟ یعنی که قبل از سواپینگ به اینی حالت است و بعد از سواپینگ به اینی حالت. اینجا میگیم که سی اوت enter your name، درست است نیم؟ و از طریق cn ما از یوزر اینپوت میگیریم، ایره در وریبل نیم ثبت میکنیم و دیگه سی اوت میگیم. باز یک تکست میخوایم نشان بدیم که اون به یوزر بخواه که enter your age درست cn اینپوت میگیریم و مورد ایج ثبت میکنیم. خب دوست عزیز، این شروع میشه سواپینگ ما کمال میزنیم، میگیم s is equal to name، درست است نیم؟ s is equal to name، باز میگیم name is equal to age و میگیم age is equal to x. و این آمده است یک سی اوت دیگه میگیریم. اینجا میگیریم که after swapping و یک دیزاین هم میتونیم. دیزاین چی که تب برش میتونیم، یعنی که بند گیا اینجا دوست عزیز میگیم سی اوت name is equal to name و end line و دیگه سی اوت میگیریم که age is equal to age و سیمی کالم. خب دوست عزیز، کد ما تکمیل شد و حالا میره ران میکنم که این کار میته یا خیلی را ثبت میکنم و return اینجا return 0 و این ران شد. خب دوست عزیز، اینجا گفته که enter your name. ما نیم میتونم، من اسم خودم میتونم توفیق، درست است نیم؟ عمرت هم میگم اشتاک و منشته میکنم 28. ببینید دوست عزیز، after swapping نیم مرا 28 داده و ایج مرا ببینید به نام توفیق کرده. این را دوست عزیز سواپینگ میگه. یک کمک کار تریکی است، یعنی کمک شوخیگری داره ولیکن در زیاد برنامه ها استفاده میشه. خب دوست عزیز، نگفتن همانه که چینل ما را دوست عزیز سبسکرایب کنین و با دوستای خود شریک بسازین، خصوصا اون دوستایی که کامپیوتر ساینس میخوانن و به دنیای پروگرامینگ شوق دارن، میخواین پروگرامینگ یاد بگیرن. دوست عزیز با او ویدیوی مرا شیر کنین.